زرد، تمام زبان دیگه همون زرد میگن ولی ترکی میشه ساری. ساره، زره، زرد. موضوع همینقدر ساده است. زبان‌هایی که ایرانی نامیده شدن یک تولید، یک لهجه از ترک در یک بخش از جغرافیای ترک، هند، پنجاب، که تفاوت‌هایی دارن با ترکی که مثلا در شمال تولید میشه، در مرکز اروپا، در مجارستان ما خیلی تفاوت‌ها باش داریم. اگر بخوایم تمام بررسی‌ها رو کنار بذاریم، اون رو دیگه از خانواده ترک میتونیم جدا بکنیم بر اساس تفاوت‌هایی که داره. ولی در ریشه شناسی کلمات، در کل، حتی در اعدادی که هندی نام گرفتن، یک اک، فرو کردن یک چیزی، اکمخ، 5 بش، بنز، پنج، تولیدی از ترکی هستند. یعنی یک جا یک شاخه‌ای رشد میکنه بنابر همسایگانی که داره، یک تأثیرهایی که گرفته، رنگ و بوی دیگری داره با اون شاخه‌ای که در اروپا رشد کرده. میفهمین؟ الان هونگری، ترکی مجار خیلی متفاوت هست با ترکی اوغوز، ولی ترکی قرقیزی یا ترکی که در ساکا، اون ایالت شمالی روسیه هست، خیلی متفاوت هست، ولی اینها اساس ترکی دارن. خب این که ما اینجا یک زبان دری داریم که اون مونتاژی، اون بحثش جدا، زبان‌هایی که ایرانی نامیده شدن از اساس، ببین، سو، بو، او، یک قسمتش که او باشه گرفته شده بخش ملت‌های ایرانی ترک، چون که ایران و ترک، ایران و توران دو بخش یک بدن هستند. Turkish as the founding language of Indo-European, the concealed root of European language. ترکی زیرساخت، بیس زبانهایی هست که هند اروپایی نامیده شدن. این رفیقمون تو مقایسش کلمات ترکی آذربایجان بخشی از اون رو آورده که ما برای هر کدوم از این کلمات 10 کلمه داریم در ترکی. اگر این رو نفهمی نمیتونی بفهمی که زیرسازی این زبان با ترکی. ببین، سو مثلا ما 3 کلمه داریم، سو، بو، او. بولاخ که میگیم، بوز که میگیم، بولود که میگیم، بوغ که میگیم از بوه، سو نیست. پس ما 3 کلمه داریم و او آب رو شکل میده. ببین شما همون 1/3 دیگر ترکی هستی. یا اوت، این آتش خودش تولید اوته، اوت، آش. اگر به ریشه سانسکریتش دقت کنی میفهمی که این تولیدی از اوت هست. یا جون، روز، جندوز، روز به میون اومده، جزه، گره، شوه، گره، شوه، دوتاش هم به معنی سیاهی هست و شوه شب رو تولید میکنه. تاپماق نیست. ببین تاپماق یک بخشی، بولماق پیدا کردن خودش پای دا، یعنی به پایش اومده و پیدا شده. قرمز،